اون جیش فاطمیون رو اینجا درست کردن. خب جیش، خب حالا ببینید شیعان افغانستان، خب اونایی که در افغانستان هستن، خب همین فاطمیونی که رفتن اونجا جنگیدند، همین فاطمیونی که رفتن اونجا از بشار اسد جنگیدن. تکفیری‌ها که در افغانستان، اونا اینا فراموش نمیکنن که کدام مردم بودن اونجا، این کینه‌شان در دلشان که هست. در افغانستان این جماعت کافر خامنه طالبان را حمایت میکنن و شیعیان اونجا بی‌دفاع، و در اون شیعیان را با کجا فرستاد؟ خب اگر می‌خواستی بفرستید ایرانی‌ها را چرا نفرستادی خامنه‌ای؟ لا مذهب مفعول. اگر تو مثلا می‌خواستی که دفاع بکنی از حرم، خب چرا این مردم بیچاره هزاره افغانستان فرستادی؟ خب اینا که بی‌دفاع در افغانستان، چرا اینا رو فرست؟ خب اینا الان ببین، از همین 40 سال گذشته و خصوصا در همین 10 سال گذشته چقدر مسافرین اینا کشته شدن، قریه های اینا نابود شدن، الله اکبر، دختران جوان اینا رو بردن. خب چرا؟ خب ایرانی هم مگر کم بود جوانان ایرانی که به اونا میگفتن دفاع از حرم بکنن؟